امشب در 24 خبر اختصاصی واردات خاک فسفات از سوریه برای تولید اورانیوم در صنایع هسته ایران. اسناد محرمانه‌ای که به دست ایران اینترنشنال رسیده از ابعاد همکاری‌های تهران و دمشق برای کمک به برنامه هسته ایران پرده برمی‌دارد. رد شکایت مهدی کوشکی و حبیب رضایی از ترانه علی دوستی و شبنم فرشادجو. دادگاه اتهام آزارهای جنسی علیه این دو سینماگر مرد رو وارد دونست. ادامه حملات شیمیایی به مدارس دخترانه. دانش آموزان دست کم 3 مدرسه در 3 شهر مختلف مصدوم شدند. و اولین دفتر ناتو در آسیا در کشاکش روابط متشنج با چین. توکیو میگه برای مقابله با تهدیدات مشترک همکاریش با اعضای این پیمان رو بیشتر میکنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. همزمان با سفر ابراهیم رئیسی رئیس جمهوری ایران به سوریه و دیدار با بشار اسد، ایران اینترنشنال به اسناد محرمانه‌ای دست پیدا کرده که نشون میده جمهوری اسلامی برای تولید اورانیوم به دنبال خرید خاک فسفات از این کشوره. سازمان انرژی اتمی ایران در نامه‌ای به محمد مخبر معاون اول رئیس جمهوری ایران گفته این سازمان برای استخراج اورانیوم در حال نهایی کردن قرارداد خرید سالانه 800,000 تن خاک فسفات معدنی در سوریه است. معدن پنفیس و معدن السوانه 2 معدن فسفات سوریه هستند که بر اساس این نامه بهره برداری از اونها در اختیار جمهوری اسلامیه. در نامه سازمان انرژی اتمی آمده منابع اورانیوم ایران بسیار فقیره و با وجود تحریم‌ها واردات مستقیم اورانیوم ممکن نیست. در این نامه گفته شده که میزان اورانیوم در خاک فسفات معدن پنفیس سوریه بالا و گزینه مناسب برای استفاده در چرخه سوخت هسته‌ای برای تولید کیک زرده. همزمان با خبر تلاش برای خرید خاک فسفات سوریه، همونطور که گفته شد ابراهیم رئیسی در دمشق با همتاش بشار اسد دیدار کرده در سفری که هدفش توسعه همکاری‌های اقتصادی بین دو کشور اعلام شده. جمهوری اسلامی در 12 سال گذشته از حامیان اصلی رژیم اسد در سوریه بوده و در ازای حمایت تسلیحاتی و نظامی تلاش کرده قراردادهای سودآوری رو در صنایع مخابراتی و معدنی سوریه هم به دست بیاره. پیشتر اما شماری از مقامات ایرانی گفته بودند که جمهوری اسلامی 30 میلیارد دلار برای حمایت از دولت بشار اسد در سوریه هزینه کرده، اما دمشق اهداف اقتصادی ایران رو تامین نکرده. مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار از بن آلمان و همینطور علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. با آقای سعدزاده شروع می‌کنم. آقای سعدزاده، چقدر متعجب شدید اگر شده باشید از این همکاری‌های ایران و سوریه در زمینه هسته‌ای؟ همکاری واقعی شروع نشده. این مسئله فسفات یک مسئله قدیمی هست. در این منطقه خونفیس سوریه 2 تا معدن فسفات وجود داره که در یک قراردادی در چند سال گذشته دولت سوریه برای پرداخت بدهی‌هاش به ایران قول داده بود بخشی از این 2 معدن بزرگ فسفات رو استخراج بکنه. بعدم قرار شد یک خط آهنی کشیده بشه از این معدن که در نزدیکی تدمر هست به ساحل دریای مدیترانه. روسیه مخالفت کرد با چنین کاری، چون روسیه حاضر نیست بندر طرطوس رو که کرده پایگاه دریاییش در کنار دریای مدیترانه، حاضر نیست ایران رو به اونجا راه بده. حالا گویا تفاهم نامه امضا شده، هنوز این قرارداد نیست. 15 تفاهم نامه آقای رئیسی امضا کرده، ولی همه اینها تفاهم نامه هست و همه اینا به آینده واگذار شده. قرار شده که حالا که نمیتونه ایران بخشی از این فسفات رو به دریای مدیترانه ببره، بهش اجازه بدن بخشی از این فسفات رو به ایران حمل بکنه. اینو باید آینده نشون بده که آیا میشود یا نمیشود. اون چه که مهمه، سوریه امروز بعد از آقای بشار اسد، بعد از فائق اومدن به بحرانهای درونی تا حدودی، البته به همه کشور هم تسلط نداره، یک شرایط منطقی ایجاد شده و سوریه تبدیل به یه سفره‌ای شده که فکر میکنند برای بازسازی این کشور مخروبه جای سرمایه‌گذاری بسیار عظیمی هست. حتی ترکیه چشم دوخته به این داستان، امارات متحده عربی چشم دوخته به این داستان که آقای اسد به اونجا سفر کرد. عربستان سعودی چشم دوخته به این داستان که وزیر امور خارجه‌اش به اونجا سفر کرد.
ایران هم علیرغم مخارجی که تا به حال برای سوریه متحمل شده، آقای فلاحت پیشه عضو امنیت مجلس در کمیسیون امنیت مجلس در گذشته میگه که ما 30 میلیارد همونطور که شما گفتین طلب داریم از سوریه و سوریه پرداخت نمیکنه. بنابراین اون چیزی رو که ما امروز در مسافرت آقای رئیسی دیدیم صحبت از 15 توافق یا تفاهم برای آینده است، ولی ضرب المثلی هست با آلمانی میگن کاغذ صبور هست. آقای مهدوی آزاد، آقای سدزاده اشاره کردن به کشورهای مختلفی که چشم دوختن به بازار سوریه، اما مطمئنم دولت بشار اسد به یاد داره که در روزهای جنگ داخلیش این جمهوری اسلامی بودش که بیش از هر کشور دیگری به حکومت آقای اسد کمک کرد، در کنار البته فدراسیون روسیه. چقدر فکر میکنید که حالا فصل جدیدی شروع شده که سوریه میتونه کمکی برای جمهوری اسلامی باشه، از جمله در برنامه هسته‌ایش؟ بله، اول بذارید من این نکته خیلی مهم بگم در مورد مسئله فسفات و معادن فسفات سوریه. در ایران پروپاگاندای بزرگی صورت گرفته. بهار سال پیش بهار فروردین 1400 حدود 9 ماه قبل از مرگ آقای رستم قاسمی وزیر سابق نفت اومد تو تلویزیون ایران ادعا کرد که ما قرارداد 100 ساله بستیم با سوریه که 1000 میلیارد تن فسفات استخراج کنیم. کل تخمین معادن فسفات جهان کمتر از 100 میلیارد تن، میگه 1000 میلیارد تومان. دروغ گفتش. در سال 2009 قبل از بهار عربی ببینید کلا تولید فسفات در سوریه حدود 3.8 میلیون تن بود. حدود 600,000 تنش در داخل استفاده میشد، حدود 3.2 میلیون تنش صادر میشد. اون موقع قیمت فسفات $85 بود تقریبا. خب یعنی در سال 2009 کل تولید صادرات درآمد سوریه از کل صادرات فسفاتش میشد $270 میلیون. الان در سالهای اخیر فسفات یه ذره گرون شده تا $280 هم مثلا رفته. فرض کنید، فرض محال که ایران بتونه، ببینید عربستان 1.8 میلیارد تن، کمتر از 2 میلیارد تن کلا فسفات داره. تولیدش خیلی کمتر از حدود 2 میلیون، خیلی کمتر از 2 میلیون. فرض کنید ایران 2 میلیون تن در سال الان بتونه فسفات بگیره، مثلا حالا ببره بخره بیاره ایران بفروشه، باز میشه حدود $500 میلیون. میدونید اون بحث فقط اقتصادی نیست، یعنی یک شیوه غیر عادی هست تقریبا برای به دست آوردن اورانیوم از فسفات که خود سوریه هم اتفاقا در دهه 90 میلادی تلاش کردن، ولی خب اون موقع میگن توجیه اقتصادی به عطا نداشته. ولی برای ایران که به بازارهای دیگر دسترسی نداره برای اورانیوم یک راه حل اینطور نیست؟ همینطوره. نه میخوام بگم اتفاقا تو این زمینه می‌خواستم همین به اینجا برسم. تو این زمینه به نظر میشه پروپاگاندا است. ببینید در مورد معادن اورانیوم خب ما میدونیم، ایران میدونه ما تو این زمینه ضعف داریم، مشکل داریم. اصلا یکی از مشکلات ایرادای جدی که به چرخه سوخت و این هزینه وارد میشه که ما نداریم، در واقع اورانیوم در ایران نداریم. یه معدن داریم خیلی ضعیف، مجموعه معادنی که داریم گچین هم به درد نمیخوره. از آفریقا ما وارد می‌کردیم، یواشکی می‌آوردیم. یکی از مشکلات اصلی راههای مثلا مطرح میشد. اینا هیچ کدومش صرفه اقتصادی نداره، در نبود اونها هم اثری نداره. میدونید در مجموع میخوام بگم حتی یک کالای استراتژیک هم نیست برای جمهوری اسلامی ایران. من به نظرم میاد بیشتر از اون، درسته، به نظر میاد مجموعاً یه بخش از سپاه پاسداران که از این گرفت و زد و بندها منافع مالی داره پیدا میکنه و خب بازار سوریه هم روش بسته است، یه عالم رفته اون کار مهندسیگر، پولش هم نمیتونه بگیره. به نظر میاد داره سعی میکنه هر چی اونجا داره به نهادهای مختلف حکومتی بفروشه. این یه هشداره. یعنی در واقع به احتمال اون چیزی که من الان میفهمم با حدود 20 سال که پرونده اتم ایران دنبال کردم، درسته فسفات ممکنه در چرخه سوخت ایران برای به جای مثلا چیز استفاده بشه، منتها چون کالای استراتژیک نیست، به نظر میاد صورت قضیه اینطوری است که اونا گفتن خیلی خوب حالا ما این 700,000 تن رو برداریم بیاریم بندازیم به کجا، به سازمان انرژی اتمی، یه پولی از اونجا فراهم کنیم. برای بیشتر از اون که مسئله برای ایران فنی باشه یا اقتصادی باشه، من بیشتر اینو در چارچوب معادلات داخلی، جناح‌های داخلی برای کسب درآمد از سوریه، در واقع ترمیم یه سیاست شکست خورده میفهمم. آقای سدزاده، این اولین سفر یک رئیس جمهوری اسلامی است به سوریه از زمان شروع جنگ داخلی در این کشور. خودتون به امارات متحده عربی اشاره کردید، به عربستان اشاره کردید، کشورهایی که به هر حال مستقیم یا غیر مستقیم دشمن بشار اسد بودند، دست کم در برهه‌ای از این جنگ داخلی. حالا که دست بالاتر رو آقای اسد داره، نقش ایران در منطقه چقدر تغییر میکنه؟ ایران داره بازنده میشه، همون جوری که در عراق بازنده شد. ببینید چهره خاورمیانه داره عوض میشه با این کاری که عربستان شروع کرده. یعنی میخواد جنگ یمن رو تمام بکنه، وزیرش رو فرستاده به سوریه، بعد جلسه گذاشته که حتما در اردن شنیدید که شما گذاشته که سوریه رو وارد جامعه عرب بکنه، دعوت کرده از بشار اسد برای هفته آینده بیاد
یا 10 روز دیگه بیاد به ریاض، سعودی تشخیص داده بایستی یک سیاست دیگری رو اعمال بکنه و اعمال این سیاست باعث میشه که کشورهای عربی وارد سوریه بشن و کشورهای عربی الان همشون حاضر نیستن. مراکش و کویت و قطر مخالفت دارن و مصر، البته هر کدوم به دلایل مختلفی. قطر به خاطر اخوان المسلمین دلایل داره، کشورهای دیگه هستن میگن آقا باید راه حل سیاسی پیدا بشه برای سوریه تا بعداً راهی برای این چند میلیون آواره سوری پیدا بشه که بتونن با امنیت به مملکتشون بازگردن. ولی به هر حال آمدن سوریه به جامعه عرب چنین تصوری رو ایجاد کرده، حتی برای ترکیه، که این کشور مخروبه باید ساخته بشه و چیزی حدود چند صد میلیارد خرج داره و گویا روسیه خیلی اصرار داره به این روند که بشار اسد رو از سرمایه‌گذاری‌های وسیع اماراتی، عربستانی و غیره بهره مند بکنه و ترکیه. در این میان ولی این ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم، این یک کرسی نیابتی برای ایران در جهان عرب نخواهد شد؟ نه، ایران توانش رو نداره. یعنی اگر به اون رقابت واقعی که بین ترکیه و امارات و عربستان و دیگر شرکت‌های بین‌المللی میشه که چه سهمی از این سفره خواهد داشت، اگر روزی برسیم به بازسازی سوریه، من فکر می‌کنم ایران نه توان مالی داره، نه توان تکنیکی داره، نه توان پرسنل داره که بتونه با این در این بازار به جایی برسه. و همون معاملات کوچکی که احتمالاً سرداران پاسداران در اونجا بشناسن در حواشی این داستان، حواشی این سفره احتمالاً هست به یک زد و بندهای داستانهای میرسن. ولی اون که بتونه به عنوان موتور اقتصادی بخشی از اقتصاد ایران رو وارد این بازار عجیب و غریبی که احتمالاً به وجود خواهد آمد، این برای ایران تبدیل نخواهد شد، چنان که در عراق نشد، چنان که در کشورهای دیگه نشد. ممنونم از شما علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه، و مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار از بن آلمان. خب اجازه بدید بریم به صربستان. تصاویر زنده داریم از بلگراد، پایتخت این کشور، که احتمالاً در جریان هستید. ساعتی پیش در یک مدرسه در این شهر حمله مسلحانه صورت گرفت و در جریان اون 8 نفر از جمله نگهبان مدرسه کشته شد. اتفاقی نادر هست در صربستان. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از بلگراد. مدرسه فاصله چندانی با مرکز شهر نداشت، در بخش جنوبی پایتخت قرار داشت. تیرانداز ظاهراً یکی از دانش آموزان بوده و گفته میشه که 8 نفر از جمله نگهبان مدرسه رو در این تیراندازی کشته. وزارت کشور صربستان بیانیه‌ای ساعتی پیش صادر کرده و گفته که تمام نیروهای آماده پلیس فوراً به محل حادثه اعزام شدن و مظنون رو دستگیر کردن. نوجوان کلاس هفتم که مظنونه چند بار با اسلحه پدرش به سمت دانش آموزان و نگهبانان مدرسه شلیک کرده. تصویر آشنایی هست اینجا در ایالات متحده، تیراندازی‌های این چنینی در مدارس، اما در اروپا و همینطور به خصوص در بلگراد صربستان تصویر غریبی هست و مردم این کشور چندان آشنایی ندارن با اتفاقات این چنینی. برای همین کل کشور در بهت و شوک قرار گرفته. ناوگان پنجم نیروی دریایی آمریکا صبح چهارشنبه از توقیف یک کشتی با پرچم پاناما توسط سپاه پاسداران حین عبور از تنگه هرمز خبر داد. این دومین نفتکشی که سپاه در یک هفته توقیف میکنه. این نفتکش به سمت بندر فجیره امارات متحده عربی در حال حرکت بود که توسط قایق‌های تندروی سپاه پاسداران توقیف شد. هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی، میگه سپاه پاسداران هرگز نتونسته در عمل تنگه هرمز رو ببنده، چون توان مقابله با برخورد احتمالی آمریکا و جهان غرب رو در خودش نمیبینه. جمهوری اسلامی از ابتدای به وجود اومدنش همواره سعی کرده که خود رو به عنوان یک قدرت نشون بده و به همین خاطر هست که بارها و در بزنگاه‌های مختلف سپاه پاسداران اعلام می‌کرد که تنگه هرمز رو خواهد بست اگر که کشورهای غربی مانع خروج نفت جمهوری اسلامی از تنگه هرمز بشوند و همواره برای کشتی‌هایی که در این شاهراه بسیار بسیار مهم و حیاتی برای اقتصاد جهان تردد داشتند مزاحمت‌های ایجاد کرده. ولی هرگز سپاه نتوانسته تنگه هرمز رو ببنده. دلیل اون هم بسیار ساده است، به خاطر اینکه عکس‌العملی که
از جانب آمریکا و کشورهای دیگر انتظار اون میرفت از قدرت سپاه خارج بودی که با اون برخورد بکنه. در نتیجه کار دیگری که کرد یا یک درجه کمتر از بستن تنگی هرمز همین ایجاد ایذا و با توقیف کشتی‌های نفتکش بوده که اون هم باز در راستای سیاست‌های کلی حکومت اسلامی در ایران هست، یعنی که گروگانگیری این بار کشتی‌ها رو گرفتن و دستیابی به منابع مالی از طریق رها کردن این کشتی‌ها. بنابراین این وضعیت متاسفانه وضعیت جدیدی نیست و ادامه پیدا خواهد کرد و اون چی که هم در مورد این کشتی‌ها گفته میشه خب به طبع در همون راستای حرفای سنتی است که نیروهای جمهوری اسلامی میزنن و اتهاماتی که متوجه این کشتی‌ها میکنن. ترانه علیدوستی و شبنم فرشادجو خبر دادند دادگاه شکایت حبیب رضایی و مهدی کوشکی، دو بازیگر ایرانی، از این دو بازیگر و 5 نفر دیگر رو وارد ندونسته و زنان سینماگر ایرانی رو تبرئه کرده. ساعتی پیش برنامه تیتر اول با نیوشا سارمی در گزارش اختصاصی درباره پرونده شکایت این سینماگران از همدیگه پخش کرد. اتهام کوشکی و رضایی به علیدوستی و فرشادجو افترا و نشر عکاسی بود. این دو بازیگر مرد ادعا کرده بودند به اونها تهمت ناروای آزار جنسی زنان زده شده و اظهارات کذب بدون سند و مدرک دربارشون منتشر شده. علیدوستی و فرشادجو پست‌های اینستاگرامی صفحه میتوی ایران درباره روایت‌ها از آزار جنسی حبیب رضایی و مهدی کوشکی رو بازنشر کرده بودند. این رأی در شعبه 4 دادسرای فرهنگ و رسانه تهران صادر شده بود که وکلای شاکیان به اون اعتراض کردند، اما نهایتاً دادگاه به نفع فرشادجو و علیدوستی رأی داد و آزارهای جنسی حبیب رضایی و مهدی کوشکی رو تایید کرد. شقایق نوروزی، بازیگر و مؤسس صفحه میتو ایران از بارسلونا، با ماست. خانم نوروزی، چقدر این رأی دادگاه میتونه یک پیروزی باشه برای جنبش میتوی ایران؟ حتما یک دستاورد بزرگه، حتما یک پیروزی و ممنونم که به خود جنبش میتو اشاره کردید. به خاطر اینکه بهتون میگم چرا مهمه به خود این جنبش ها اشاره کرد. جنبش میتو، جنبش علیه خشونت جنسی، دقیقاً جنبشی هست علیه حذف، علیه اینکه روایت رنج زنان حذف نشه، داستانهاشون حذف نشه و اگر حذف بشه از روی این جنبش ها، از روی گروه‌هایی مثل همین گروه صفحه میتو که بهش اشاره کردین که این روایت‌های بانام منتشر میکنه بگذریم، در واقع بازتاب صدای زنان رو که از دلش این نیروی جنبشی استخراج میشه که یکی از دستاورداش پیروزی توی این دادگاهه، یکی از دستاورداش میتونه 800 زن باشه، اینها رو ما حذف میکنیم. بنابراین من بهتون بگم که چرا این اتفاق افتاد. این اتفاق افتاد، این پیروزی که شما بهش به درستی اشاره کردید اتفاق افتاد دقیقاً به خاطر اینکه در یک جایی زنان راویان به این نتیجه رسیدن که ما کنار هم وایستیم. در اونجا بود که این قدرت ساخته شد. وقتی که این روایت در صفحه میتو منتشر شد، روایت‌های کوشکی، روایت‌های رضایی، 1 سال در واقع ما و راویان کنار هم دیگه علیه این حذف وایستادیم، علیه این انکار که به سمت ما می اومد که این روایت‌ها نامرئی بشه، رنجی که در این روایت‌ها بود نادیده گرفته بشه، همچنان با این آدم‌ها کار بشه، همچنان این آدم‌ها دعوت بشن. قبلتر از اون در واقع بیشتر از 10 سال راویان مهدی کوشکی کنار همدیگه ایستادن و پای روایت‌هاشون ایستادن تا به اینجا رسید. 10 سال انکار شدن این آدم‌ها. در واقع میخوام بگم تبریک برای این موفقیت که موفقیت بزرگی هست به نظر من برای جنبش میتو. در اصل تبریک به راویان هست، تبریک به همین راویان مهدی کوشکی که اشاره کردم. این همه سال ایستادن و مهم دونستن وایستادن و مهمتر از حتی رنج خودشون دونستن و این نگاه رو داشتن که این یک دستاورد برای کل جنبش زنان خواهد بود در نهایت، که چنین هم شد. خانم نوروزی، میدونیم که معمولا در پرونده‌های چنینی امید چندانی به دستگاه قضایی ایران نیست. میبینم که خانم علیدوستی در اینستاگرامشون همین 1-2 ساعت پیش تشکر کردن به خصوص از وکیلشون خانم زهرا مینویی و گفتن که بخش قابل توجهی از این کار به مدد ایشون ممکن شده. چقدر متعجب شدید یا انتظارش رو داشتید که در دستگاه قضایی ایران چنین حکمی صادر بشه؟ ما همیشه با این روی کرد میریم در همه مسائلی که مربوط به خشونت علیه زنان هست در سیستم جمهوری اسلامی، با این نگاه پیش میرن زنان که شانس کمی وجود داره. اما مهم این هستش که در واقع
پیگیری رو به عنوان یک مبارزه، پیگیری به مثابه یک مبارزه، این کاری بود که انجام شد. بدون تردید وکیل زنی که در این پرونده دخیل بود نقش بسیار موثری داشت، ولی من دلم می‌خواد دوباره این تاکید رو بذارم. تک تک زنانی که در اون دادگاه حضور پیدا کردن و راویان این رنج بودن در واقع باعث شدن که این دادگاه ببره. این مهمه تاکید روی این، برای اینکه در واقع این پیام داده بشه به زنان دیگه‌ای که این جنبش آجر به آجر دارن میسازن که درسته همونطور که شما میگید این وحشت بزرگ وجود داره که ما به احتمال زیاد ممکن در اون سیستم موفق نشیم. در کل جهان هم متاسفانه همچنان این هستش، اما این دستاوردها ممکن هست پیش بیاد اگر که کنار هم وایسیم و این پیگیری رو به عنوان یک مبارزه ادامه بدیم. ممنونم از شما. شقایق نوروزی، بازیگر و مؤسس صفحه میتو ایران از بارسلونای اسپانیا. امروز تحسن و اعتصاب وحید بهشتی به 70مین روز رسید. همزمان وحید بهشتی و همسرش به مراسم ویژه‌ای در کاخ پادشاهی بریتانیا دعوت شدند و با 3 نفر از اعضای خانواده سلطنتی از جمله همسر پادشاه چارلز سوم دیدار کردند. همکارم ریحانه فلاح گفتگویی با متی هون، همسر وحید بهشتی داشته و از او درباره این دیدارها پرسید. روز بسیار موفق آمیزی بودش. البته شرایط وحید که میدونی امروز 70مین روز اعتصاب غذاش بود، براش سخت بود، ولی ما میخواستیم بهترین نفع از این فرصت استفاده کنیم. این دعوتی که شده بودیم که بریم کاخ شاه بودیم و یکی از پیامایی که وقتی صحبت کردیم گفتن شما از کجا اومدی؟ وحید گفتش من 70 روزه که از خیابان کینگز چارلز اومدن و این خودش یک صحبتی بودش که رو دل همشون نشستش وقتی تو صحبت ها بود. و این نامه‌ای که داده بود، این نامه خیلی مهم بود که ما می‌خواستیم این نامه قشنگ به دست پادشاه چارلز برسه و بدونه که چرا وحید الان توی کشور انگلیس با خطری که سپاه داره خودشو تو این شرایط گذاشته برای دموکراسی، برای آزادی حتی این کشور و صدای مردم ایران، و این پیامو ما خیلی محکم رسوندیم و من احساس میکنم نیاز هستش تمام زمانایی که الان داریم استفاده کرد که بتونیم صدامون بلندتر باشه برای مردم ایران و برای خطری که تمام دنیا داره از دست این سپاه پاسداران که هرچی زودتر اینا باید بذارن سپاه پاسداران رو تو لیست تروریستی. البته یه صحبت دیگه هم بود که گفتن چرا فکر میکنین اتفاق هنوز نیفتاده؟ ما گفتیم ما فکر میکنیم مشکل از خارجه هستش، وزارت خارجه هست، این گره ها هست و احتمالی که برداشتایی که ما کردیم، چیزهایی که ما دیدیم مشاهده کردیم، کسانی میرن تو این ساختمون به عنوان که دلسوز مردم ایران هستن، ولی در البته اینا کسایی هستن که مشاورایی هستن در دسک ایران و اطلاعات اشتباه دارن میدن به عنوان کسی که دلسوزه و اینا اطلاعاتی که میدن در اصل برعکس دفاع از مردم ایرانه، برعکس از دفاع از مردم انگلیس هستش و این صدا رو ما رسوندیم. گزارش‌ها از مدارس دخترانه ایران چهارشنبه 13 اردیبهشت حاکی از مصدوم شدن بعضی دانش آموزان در مدارسی از جمله در مریوان، یزد و تهران. شماری از وکلای دادگستری هم از دولت به دلیل کوتاهی در تامین امنیت مدارس دخترانه خواهان جبران خسارت مادی و معنوی شدند. این تازه‌ترین تصاویر از مسمومیت‌ها در مدارس دخترانه ایران. هلیا خانم، اسم دختر من هم هلیا خانم. هلیا ببین اون کاری که الان به دوستت گفتم، خب تو الان داری میشی دختر، دستت داره اینطوری میشه فقط به خاطر این اکسیژن الان درست
سعید دهقان وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا از تورنتو با ماست. آقای دهقان، چطور می‌بینید شرایط بعد از این همه مدت همچنان این مسموم سازی‌ها ادامه داره؟ برای اینکه خب یه سیاستی داره دنبال میشه و نمیشه وقتی شما از نظر حقوقی میدونید که وقتی اتفاقی میفته واقعی یا فاجعه‌ای چند درجه داره از نظر حقوقی نوع مسئولیت ها، اگه بر حسب اینکه خطا باشه یا تخلف یه جور مسئولیت متوجه مرتکبین هست، اینکه قصور باشه یا تقصیر متفاوته با اینکه جرم باشه یا جنایت. خب ما میدونیم که مسئولیت مدنی معمولا فقط برای جبران خسارت مادی و معنویه، یعنی قانون مسئولیت مدنی که از سال 1339 توی مملکت هست، تو ماده 11 هم مسئولیت دولت مشخص شده. ولی خب همکاران خوب ما در کرمانشاه اومدن با همه محدودیت هایی که داشتن و دارن به دنبال دادخواهی هستن و روی جبران خسارت تاکید میکنن که خب با توجه به محدودیت های همکاران عزیز ما قابل درکه و در این حال خیلی هوشمندانه روی عبارت قابل تأمل بودن این واقعه تاکید میکنن و برای ما باید متوجه بشیم با این همه محدودیت این دادخواهی برای جبران خسارت با وجود چنین کلیدواژه‌ای میتونه معنادار باشه. حالا ببخشید حرفتون رو قطع بکنم، این دادخواهی شکل رسمی هم داره؟ شکایتی تنظیم شده یا فقط بیانیه بوده؟ وقتی یک جمعی از وکلا بیانیه میدن در قالب اینکه این در این بخش از موازین حقوقی ایران قابل تعقیب هست، طبیعتاً مقدمه هر گونه اقدامی از منظر دادخواهی همین تحلیل حقوقی همکاران ما در کرمانشاه است. یعنی از الان به بعد از این واکنش و این بیانیه، خانواده هایی که در واقع این گونه عذاب دارن میکشن میتونن دادخواهیشون رو آغاز کنن با کمک همکارانی که به شکل داوطلبانه طبیعتاً آمادگی دارن و قانون هم از سال 1339 هست. باز تاکید میکنم در صورتی که ما فقط این رو خطا بدونیم یا تقصیر و قصور بدونیم، ولی وگرنه بس طبیعتاً محدودیت همکاران قابل درکه. اما مسئله به نظر من بیش از این که جنبه حقوق مدنی یا مسئولیت مدنی داشته باشه که البته اون سر جاش هست، به نظر میاد جنبه کیفری داره. توجه داشته باشید این یک اقدام گسترده و سیستماتیک در جغرافیای کل ایران هست و یک جنایت محسوب میشه. خب طبیعتا خانواده‌هایی که فرزندانشون در این شرایط بسیار سخت قرار گرفتن که نباید از جیب خودشون تو این شرایط سخت معیشتی هزینه بکنن برای درمان که بسیاری این چنین هزینه گزاف رو هم ندارن که بدن وقتی سیستماتیک بوده. از طرف دیگه وقتی می‌بینیم که در تمام این مدت هیچ واکنشی، هیچ اقدام قابل توجهی از سوی حکومت انجام نمیشه، باز روی سیستماتیک بودن میشه تاکید کرد. سیاستی هست که باید دنبال بشه، به نوعی انتقام از دختران دانش آموز و دانش آموزان به طور کلی و جوانان ما که در جنبش زن زندگی آزادی اعتراض کردن. اگه دقت کنید اکثر قریب به اتفاق مدارسی که مشمول این حملات شیمیایی در کشور شدن مدارسی بودن که در اعتراضات بسیار نقش فعال داشتن. سیاست جمهوری اسلامی هم که خب بسیار درس میگیره از به نوعی ارباب خودش، روسیه، همون سیاستی که 17 سال پیش روسیه در چچن دنبال کرده، یعنی حملات شیمیایی به مدارس کاری نبوده که تازگی داشته باشه در منطقه ما، در روسیه هم اتفاق افتاده. حالا وقتی ما طبقه بندی نگاه میکنیم، خطا، تخلف، قصور، تقصیر، جرم و جنایت، وقتی به اینا میرسیم باید اولین سوالی که بکنیم اینه که خب وقتی حکومتی شلیک 2 موشک سپاه به هواپیمای مسافربری رو در حد پایین ترین سطح مسئولیت یعنی خطا تحلیل میکنه، میگه خطای انسانی، شما از این حکومتی که نباید توقع داشته باشید که اون جنایت رو خطا میبینه، این جنایت گسترده علیه جوانان این مملکت رو مثلا بیاد بپذیره مسئولیتش رو، نهایتا احتمالاً بگه قصور. اما متاسفانه اینقدر در واقع، ببخشید این کلمه رو به کار میبرم، اینقدر وقیح شده که حتی همین رو هم مسئولیت رو به خود دانش آموزان ما در واقع متوجه اونها میدونه، میگه شیطنته، میگه تمارضه، میگه هراسه. ببینید وقتی چنین شرایطی دارید میبینید، به این دلیل من فکر کنم لازم بود و لازمم هست همچنان که ما ادامه بدیم این رو در ادامه جنبش زن زندگی آزادی ببینیم و همین هفته گذشته در
سفری که در ژنو داشتم به رئیس کمیته حقیقتیاب سازمان ملل هم عرض کردم، به خانم سارا حسین و همکاران متخصصشون، تیم اکسپرتشون، که شما باید حملات شیمیایی به مدارس در ایران رو، در جغرافیای کل ایران رو در ادامه همین صلاحیت ذاتی خودتون ببینید، چون کاری که داره انجام میشه نه تنها هیچ واکنشی، هیچ اقدامی حکومت نمیکنه، بلکه دست تمام جانیان و مباشران و معاونان و شرکای چنین جنایتی بازه که انگار این انتقام رو بگیره. چون در واقع در نوک پیکان این اعتراضات هم دختران دانش آموز ما بودن، به نظر میاد که این انتقام هست از اونها و چون در صلاحیت کمیته حقیقتیاب هم هست، باید این رو جداگانه نبینه و در صلاحیت خودش ببینه و در همین زاویه بیاد تحقیقات خودش رو برای مستندسازی ادامه بده که خوشبختانه موافق هستن و طبیعتاً باید ما هم ادامه بدیم. افکار عمومی و جامعه مدنی هم باید فعال باشن در این زمینه. ممنونم از شما. سعید دهقان، وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا از تورنتو. تصاویر زنده داریم از آتلانتا در ایالت جورجیا. در اونجا هم یک تیراندازی همین ساعتی پیش صورت گرفته و دست کم 1 نفر تا اینجا کشته شده. خود مهاجم فراری هست و مسئولان محلی به دنبال او هستند. در یک کلینیک پزشکی محلی وارد شده این مرد 24 سال، اونطور که مقامات محلی گفتن، به آتش گشوده به سوی کسانی که در سالن پذیرایی این کلینیک بودن. 1 نفر رو کشته و چند نفر دیگه، دست کم 4 نفر رو زخمی کرده. گفته شده که 3 نفر از مجروحان به بیمارستان محلی به اسم گریدی مموریال منتقل شدن. تصاویر زنده رو می‌بینید از بیرون محله این کلینیک در آتلانتا در ایالت جورجیا. سازمان گزارشگران بدون مرز به مناسبت روز جهانی آزادی مطبوعات مراسمی رو در شهر استکهلم پایتخت سوئد برگزار کرده. این سازمان جایزه سال خودش رو به 2 روزنامه‌نگار زندانی در ایران اهدا کرده. مهران عباسیان از همین شهر گزارش میده. مؤسسه رسانه‌ای فوجو با همراهی سازمان گزارشگران بدون مرز، انجمن روزنامه‌نگاران سوئد و شورای یونسکو در سوئد در 30مین سالی که روز جهانی آزادی مطبوعات اعلام شده است، مراسمی به همین مناسبت برگزار کرد. جایزه این مراسم امسال به 2 روزنامه‌نگار زن ایرانی، نیلوفر حامدی و الهه محمدی که هر دو در ایران زندانی هستند تقدیم شد. نیلوفر حامدی خبرنگار روزنامه شرق و الهه محمدی خبرنگار روزنامه هممیهن بعد از پوشش اخبار مربوط به مرگ مهسا امینی در بازداشت گشت ارشاد دستگیر و زندانی شدند. در این نشست همچنین به مسئله تهدید علیه روزنامه‌نگاران به ویژه روزنامه‌نگاران زن در ایران پرداخته شد. ایران همیشه در انتهای شاخص ما قرار داره و این به این دلیل است که ایران یکی از کشورهایی است که بیشترین روزنامه‌نگاران را زندانی می‌کند، جایی که روزنامه‌نگاران در آن آسیب پذیرترین هستند و بیشترین مشکلات را برای تهیه گزارش دارند. وضعیت برای خبرنگاران در ایران به شدت نگران کننده است و شاهد بودیم که در جریان اعتراضات 7 ماه گذشته روزنامه‌نگاران زیادی زندانی شدند. در بیانیه امسال این مراسم آمده است آزادی مطبوعات در سراسر جهان در خطر است. بنابراین امروز بیشتر از هر زمان دیگری لازم است که ما با هم از مطبوعات آزاد دفاع کنیم. در گزارش امسال گزارشگران بدون مرز، نروژ، دانمارک، ایرلند و سوئد جزو 4 کشوری هستند که امن‌ترین کشورها برای کسانی است که کار رسانه‌ای و مطبوعاتی می‌کنند. در بین 180 کشور جمهوری اسلامی ایران رتبه 177 رو به خودش اختصاص داده و در کنار ویتنام، کره شمالی و چین جزو ناامن‌ترین کشور برای کسانی است که کار مطبوعاتی و کار رسانه‌ای می‌کنند. بر اساس گزارش 2022 سازمان گزارشگران بدون مرز، از مجموع 78 روزنامه‌نگار زندانی زن در سراسر جهان، 18 زن توسط جمهوری اسلامی ایران زندانی شدند. بنابراین ایران با اختلاف تنها 1 زندانی بعد از چین بزرگترین زندان زنان روزنامه‌نگار در سراسر دنیاست. مهران عباسیان، استکهلم. سازمان پیمان آتلانتیک شمالی ناتو قرار اولین دفتر آسیاییش رو سال آینده در ژاپن باز کنه. به گزارش رویترز این دفتر تسهیلات لازم برای
گفتگو و مذاکرات شرکای امنیتی ناتو از جمله استرالیا، کره جنوبی و نیوزیلند رو با توجه به چالش‌های ژئوپلیتیکی منطقه از سوی چین و روسیه ممکن می‌کنه. سخنگوی وزارت خارجه ژاپن و سخنگوی ناتو تا الان درباره این دفتر که جزئیاتی درباره آن منتشر نشده اظهار نظری نکردند. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی در واشنگتن با ماست. آقای آرامش، همین الان جنگی که در اوکراین در جریانه، یکی از دلایلش اونطور که روسا میگن نگرانی از نزدیک شدن ناتو بود به دروازه‌های غربی روسیه. حالا در دروازه‌های شرقی این کشور ناتو در همسایگیش در ژاپن داره دفتری تأسیس میکنه. آقای پوتین این بزرگ استراتژیست و این بزرگ متفکر راهبردی اشتباهاتی رو کرده که در طول تاریخ حیات ناتو که عملاً اگر نگاه کنیم در شکل ناتو عملاً به خاطر پاسخی بود به زمینگیری ها و به آنچه که تحرکات ارتش سرخ بعد از جنگ جهانی دوم حساب میشد و جلوگیری از پیشروی ارتش سرخ و جلوگیری از پیشروی متحدان اون در بلوک شرق در کشورهای آزاد و دموکراتیک مرکز و غرب اروپا میشد. در اصل الان که نگاه میکنید چند اتفاق اصلی افتاده و چند اتفاق بزرگ و آنها هم تبعات و پیامدهای کارهای همونطور که عرض کردم این شطرنج باز و متفکر بزرگ آقای پوتین هست. نکته اولش این هستش که الان هیچ وقت اقتدار و اتحاد ناتو به این محکمی و به این پرقدرتی نبوده. از بعد به تولد ناتو تا حالا ناتو در تحرکات یا مداخلات نظامی محدودی دخیل بوده. اتفاقا هیچ وقت در خود حین حیات اتحاد جماهیر شوروی ناتو درگیر نظامی نشد. اولین باری که ناتو میاد به درگیری نظامی میکنه و یک ملت رو نجات میده عملا از زیر کشتار و نسل‌کشی در جنگ‌های بالکان بود که عملا آمد جلوی حکومت یوگسلاوی اون موقعی که خب به رهبری سرب‌ها بود وایساد حکومت ائتلاف ناتو. ولی الان که می‌بینید این اتفاق دارد میافتد، ناتو تونسته به کمک متحدینش و به کمک همپیمانان غیر ناتویش مثل اوکراین، مثل مولداوی، روسیه رو عملا در خاک اوکراین متوقف بکنه. همه انتظار داشتن، بسیاری حداقل انتظار داشتن که اوکراین در ظرف یک ماه حداقل یا حداکثر به روس‌ها بیفته و کیف تسخیر روس‌ها بشه. اینطور نشد که نه، بلکه الان هم برای آنچه که از اوکراین گرفتن روس‌ها باید بجنگن و باید با پداپندها و پاتک‌ها و ضد حمله‌های اوکراینی‌ها دست پنجه نرم کنن. میخوام به صورت خیلی کلی نشون بدم که یکم اقتدار نظامی و ناتو هیچ وقت تا حالا به این قدر نبوده، اتحاد در این ائتلاف اینقدر نبوده و آتش برای گسترش. شما همونطور که میدونید ناتو خب نمیتونه بیاد در آمریکای لاتین یا در منطقه خاورمیانه اتحاد متحد جمع کنه. چرا؟ چون اصلا بر اساس اسمی است بر پیمان آتلانتیک شمالی. خب تا ترکیه از شرق و تا پرتغال از غرب این کشورهایی هستن که ناتو میتونه از اونها اعضا داشته باشه. میدونیم که خب سه کشور سابق اتحاد جماهیر، لاتویا، لیتوانی و استونی، این سه تا عضو هستند. حالا ترکیه البته خیلی با اقیانوس اطلس نزدیکی چندانی نداره. دریای شمال آتلانتیک دیگه. شمال دریای اقیانوس اطلس، Atlantic Treaty Organization دقیقاً، North Atlantic Treaty Organization دقیقاً. این شمالی به خاطر اینکه بخشی از اروپا حساب میشد، یعنی اون بالاخره بخشی از استانبول که بخشی از اروپا حساب میشه و اون بخشی از استانبول بخشی از اروپا بودنش ترکیه رو کشوری میکند اروپایی، بالاخره اونها در قامت ناتو میگنجن. ولی کشور آمریکای لاتین و کشور خاورمیانه اینطور نیستند. به خاطر همین پیمانهای دیگر ایالات متحده دارد، پیمانهای نظامی مختلفی برای حمایت نظامی از متحدینش. خصوصا در ژاپن یک قرارگاه کامل فرماندهی 3 ستاره هست، سپهبد راکی اگه اشتباه نکنم. در کره جنوبی منها به اضافه فرماندهی کل نیروها در اقیانوس آرام یک فرماندهی مستقل 4 ستاره دیگه هست. یعنی میخوام بگم در حد مثلا سنتکام یا در حد نورد فرماندهی‌های کره و یکی کمتر از اون فرماندهی ژاپن اینقدر اهمیت دارن برای ایالات متحده. ببخشید چون فرصتمون کم است، اینم حتما میخوام ازتون بپرسم. به روسیه خیلی پرداختیم، میخوام بپرسم که چقدر به نظرتون این پیامی میتونه به چین باشه؟ 100% به چینه. من خیلی شاید بعد از که سریعتر میرسیدم به قسمت چین. روسیه کشوری هست مشکل ایجاد کن.
اما نوع و ماهیت مشکلاتی که روسیه میتونه ایجاد بکنه به مراتب فرق خواهد کرد با ماهیتی که و مشکلاتی که چین با قدرت اقتصادی که هست و با نفوذ اقتصادی سیاسی که دارد و عملا یک رقیب تازه‌ای سر این بلوک هست. هنوز آنچنان شاید حسن شهرت یا سوء شهرت نداشته باشه، به خاطر همین مقدار دست چین بازتره. عملا این آوردن یک همچین دفتر به قول معروف لییزان بهش میگم در پکن و یک همچین کار انجام دادن در کشور در توکیو، معذرت میخوام خدمت، و در توکیو ژاپن یه همچین کاری کردن، در سئول یه همچین کاری کردن، در پایتخت‌های کشورهای متحد ایالات متحده که غرب حساب میشن اما عضو ناتو نیستن، استرالیا، زلاند نو، هندوستان، سنگاپور و غیر ذالک، نشان دهنده از جدی بودن ایالات متحده برای جلوگیری از به قول معروف آن بازی شکنی های پکن در منطقه خواهد بود. و اصلا مهمتر نگاه که میکنید به نقشه تایوان، یک چیز بسیار جالبی است، این هستش که از نزدیکترین خطه آمریکای گوام هست، فاصله زیاده. اما اخیراً شما نگاه میکنید ببینید که تایوان رو نه تنها به صورت آبی بلکه به صورت زمینی، تو شمال شرق میشه حدوداً ژاپن و کره و دقیقاً از جنوبش فیلیپین که الان ایالات متحده هم 4 مقر نظامی بسیار بزرگ رو با دولت فیلیپین کنار آمدن که بتونن ازش استفاده کنن. ممکنه این رو به 6 مقر و 2 رکن یعنی 2 فرماندهی 3 ستاره مستقل از هم تعمیرش بدن. به خاطر همین قوای نظامی ایالات متحده اونجا بیشتر مستقر خواهد شد. و اصلا مهمتر شما فقط خودتون نمیخواید دل به آب بزنید و برید جنگ بکنید یا از مؤتلفین و متحدینتون دفاع بکنید. آنچه که شما رو قوی‌تر از پیش میکنه داشتن ائتلافات و اتحاداتی است، به خصوص موقعی که بتونید این ائتلاف‌ها رو با اتحادهای جدید قوی‌تر بکنید که الان ایالات متحده دارد کشورهای متحد خودش رو در آب‌های اقیانوس آرام نزدیکتر میکند به متحدین خودش در پیمان اتلانتیک شمالی. ممنونم از شما. آرش آرامش اقدام و کارشناس امنیت ملی در واشنگتن. و ممنون از شما که همراه برنامه 24 امشب هم بودید. برنامه رو با همون تصاویر زنده که پیشتر از بلگراد در صربستان بهتون نشون دادم به پایان میبریم.